وقت شما بخیر، خوش آمدید. امروز 14 بهمن ماه، اینجا در شبکه جهانی کانال یک و من سارا ساسانی های ابتدا سرخط خبرها. حمله به پایگاه هوایی الحریر در عراق تکذیب شد. سه منبع امنیتی گفتند هیچ حمله به پایگاه هوایی الحریر که میزبان نیروهای آمریکایی در شمال عراق است شناسایی نشده. تناب اعدام یک قدمی عباس دریس، اولیای دم رضایت داده اما نظام خواستار اعدام است. قرارداد کارگران از 21 بهمن دائمی می شود. همچنین در ادامه این بخش خبری، تیم ملی فوتبال در حساس‌ترین بازی مرحله یک چهارم نهایی جام قهرمانی آسیا راهی مرحله نیمه نهایی شد. خبرگزاری رویترز روز شنبه 14 بهمن به نقل از منبع امنیتی در عراق گزارش داد که هیچ حمله به پایگاه هوایی الحریر که میزبان نیروهای آمریکایی در شمال عراق است شناسایی نشده است. ساعتی پیش از آن مقاومت اسلامی عراق از زیرمجموعه‌های شبه نظامیان مرتبط با ایران در عراق مدعی شده بود که با پهپاد به پایگاه الحریر در نزدیکی اربیل واقع در اقلیم کردستان عراق حمله کرده است. دولت عراق ظهر شنبه اعلام کرد حملات هوایی آمریکا در این کشور 16 تن کشته و 25 نفر دیگر زخمی شدند. بیانیه بغداد میان تلفات شبه نظامیان و غیر نظامیان تفکیک قائل نشده و تنها به چند غیر نظامی کشته شده اشاره دارد. پیشتر دولت بغداد هم نسبت به پیامدهای خطرناک ادامه نقض حاکمیت خود از سوی آمریکا ابراز نگرانی کرده بود. دمشق هم با محکوم کردن حمله نظامی آمریکا اقدامات آمریکا را تهدیدی بر صلح و امنیت بین المللی ارزیابی کرده است. عملیات آمریکا به دستور جو بایدن از جمعه شب تلافی حمله پهپادی نیروهای تروریستی ایران در عراق به پایگاهی در اردن در روز 8 دی که 3 نظامی آمریکایی را کشت آغاز شده است. ویدیویی که به تازگی از جلسه جلب رضایت شاکی پرونده عباس دریس در رسانه‌های اجتماعی منتشر شده است نشان می‌دهد که برادر رضا صیادی، نیروی امنیتی که عباس دریس متهم به قتل اوست، اعلام می‌کند که شکایتی از عباس دریس ندارد. در این ویدیو که مربوط به آبان 1401 است، برادر رضا صیادی می‌گوید که با وجود اصرار مقام‌های قضایی، خانواده مقتول درخواست قصاص ندارند و رضایت خود را ثبت محضری خواهند کرد. عباس دریس شهروند ماهشهری و از معترضان اعتراضات آبان 98 است که از سوی قوه قضاییه به اتهام محاربه به اعدام محکوم شده است. پیش از این نیز فرشته تابانیان وکیل عباس دریس در گفتگویی گفته بود با توجه به اعلام گذشت خانواده شهید صیادی و تاکید آنان بر قاتل نبودن موکل بنده، دیوان عالی کشور دست کم می توانست مجازات سلب حیات را از پرونده حذف و دریس را به دیگر مجازات قانونی اتهام به محاربه محکوم کند. اگرچه در مجازات محاربه رضایت شاکی خصوصی شرط نیست، ولی با توجه به قاعده تقدیم حق الناس بر حق الله مجازات عباس دریس می توانست چیزی جز اعدام باشد. آرمان خوشوقتی، کارشناس روابط کار، گفته اگر فردی تا 20 بهمن امسال حداقل 4 سال در یک کار غیر مستمر مشغول به کار بوده باشد، بعد از اتمام 4 سال از 21 بهمن اگر همچنان مشغول به کار باشد، قراردادش به صورت خودکار دائمی می شود. بر اساس آیین‌نامه تبصره 1 ماده 7 قانون کار، حداکثر مدت قرارداد موقت در کارهای با ماهیت غیر مستمر 4 سال است و این مهلت 4 ساله در 20 بهمن 1402 به پایان می‌رسد. به این ترتیب کارگرانی که 20 بهمن امسال 4 سال اشتغالشان در کارهای پروژه‌ای به اتمام می‌رسد، از 21 بهمن تا پایان پروژه قرارداد دائم دارند و کارفرما حق اخراج آنها را ندارد. اما نکات اجرای این آیین‌نامه چیست؟ آرمین خوشوقتی، کارشناس ارشد حقوق و روابط کار، در رابطه با اجرای این آیین‌نامه و ضمانت اجرایی آن گفت: ثابت کردن اینکه یک کارگر در یک شغل غیر مستمر 4 سال سابقه کار دارد، یعنی از 20 بهمن 98 یا پیش از آن در کارگاه مشغول به کار بوده، کار چندان سختی نیست. حتی اگر کارگر قرارداد مکتوب نداشته باشد، با توجه به تراکنش‌های مالی، لیست بیمه یا تحقیق و بازرسی صورت
صورت گرفته از کارگاه ثابت می شود که کارگر از 4 سال قبل مشغول به کار بوده و کارفرما حق اخراج او را ندارد. خوشبختی کارشناس روابط کار گفت البته اگر در این مدت 4 سال پروژه به دلایلی متوقف شده باشد، آن بازه توقف مثلا 6 ماهه یا 1 ساله از 4 سال کسر می شود. به گفته این کارشناس روابط کار اصلا نیازی به عقد قرارداد دائم به صورت مکتوب نیست. حتی اگر کارفرما با کارگر خود بعد از این 4 سال قرارداد موقت ببندد، این قرارداد موقت اعتباری ندارد و کارفرما نمیتواند کارگر را اخراج کند. و در ادامه اخبار با شما خواهیم بود. مهدخت دامغانپور وکیل محمد قبادرو که در جریان اعتراضات 1401 به اتهام قتل یک مأمور پلیس بازداشت و پس از 1 سال اعدام شد، در مصاحبه مفصل با سایت دیدبان ایران که روز شنبه 14 بهمن منتشر شد، تمام ایرادات و اشکالات وارد به این پرونده را شرح داده است. یکی از وکلای محمد قبادرو، معترضی که به تازگی توسط قوه قضاییه اعدام شد، در مصاحبه خبر داد که اعدام او به رغم مخالفت پزشک پرونده انجام شده و قبادلو به هنگام اعتراف به جرم از خوردن داروهای سنگین اعصاب و روان خود خودداری میکرد. بدون اینکه به دستور رئیس دیوان مجدداً سلامت روانی محمد بررسی بشه، بدون اینکه خانواده در جریان باشن، بدون اینکه ملاقات آخر داشته باشه، در مخفیانه ترین حالت ممکن در 3 بهمن ماه قصاص با چوبه دار براش اجرا شد و حتی تا روز اجرای حکم که من و همکارم و خانواده پشت در زندان بودیم، میخواستیم با مقامات مسئول صحبت کنیم، تماما به ما دروغ گفتن. تیم ملی فوتبال در حساس‌ترین بازی مرحله 1/4 نهایی جام قهرمانی آسیا با نتیجه 2-1 برابر ژاپن مدعی اصلی قهرمانی به برتری رسید و راهی مرحله نیمه نهایی شد. ایران در حالی نخستین پیروزی خود برابر ژاپن در تاریخ جام قهرمانی آسیا را به دست آورد که با 1 گل از حریف خود عقب بود. تیم ملی از سال 2005 به این سمت برابر ژاپن موفق به پیروزی نشده بود. همچنین تیم ملی در دوره قبلی مسابقات در مرحله نیمه نهایی برابر ژاپن شکست خورده بود. خدا رو شکر. من فقط اینجام یه چند تا نکته بگم. تو روزای بعد، تو روزایی که روزمون نیست، ما دوست داشتیم کنار ما باشن یه سریا. تو رسانه ها خیلی ها کنار ما بودن، دمشون گرم، ولی یه سری ها که قلم به دست دارن می نویسن، مطمئن باشن اون قلمی که دارن دست می گرم می نویسن، دوست دارم شرف توش باشه، دوست دارم صداقت توش باشه، دوست دارم درک کنن این بچه ها رو، دوست دارم وقتی می نویسن همون جوری که از بچه ها انقدر جرأت داشته باشن بنویسن که چرا تو هر موقع ما هر تورنمنتی که میایم، ببخشید دارم میگم این حرف دل منه، چرا باید تو تورنمنتی که ما میایم دلار قیمتش ان تومن بره بالا؟ میدونی چرا اینو میگم؟ بخاطر اینکه مردم دغدغه‌شون زیاد میشه، فشار میاد رو فوتبالیستا. آقا نکنید این کارو، بیشتر به فکر مردم باشه. این شادی ما فقط ذره دل مردم رو شاد کرد و اینو فقط به شما دارم میگم. آقایون قلم دارین، جرئت داشته باشین چیزا رو هم بنویسید. من دوست دارم اینجا که این بازی کردیم واسه تک تک این مردم بود ما بازی کردیم. به خدا این بچه‌ها همشون با شرف و دمشون گرم این بازی رو بردیم که به همه به دشمن شاد نشدیم امروز. یعنی چیزی که خودم بچه‌ها گفتن نباید دشمن شاد بشه. شماره واتساپی که در صفحه مشاهده می‌کنید برای ما ویدیوهای خود را ارسال کنید تا ما وقایع شما را از زبان خودتان روایت کنیم. خودتان گزارشگر خود باشید. سپاس از نگاه پرمهر شما. برنامه‌های ما ادامه دارد تا بخشی دیگر بدرود.